قبل از اینکه شروع کنیم به تمیز کردن داخل ماشین، می‌خوایم یه چیزی امتحان کنیم با استفاده از دستگاه اوزون جنریتور. این دستگاه معمولاً برای از بین بردن بوی بد یا از بین بردن مولد و باکتری و اینا توی فضاهای بسته استفاده میشه. اوزون شاید بدونید 3 مولکول اکسیژن داره که اون سومین مولکول اکسیژنش خیلی فعاله و خیلی ریاکتیوه. واسه همین وقتی توی فضای بسته اوزون تولید میشه توی دنسیتی بالا، اون سومین مولکول اکسیژن با هر چیزی که توی هوا باشه و هر چیزی که توی محیط باشه واکنش شیمیایی میده و اون ماده رو اکسید میکنه، در واقع قابلیت اون ماده رو از بین، یعنی خصوصیات اون ماده رو از بین میبره. برای مثال اینجا اگه بوی نفتالین توی هوا هست، این اکسیژن سوم با بوی نفتالین ریاکشن نشون میده و خاصیت نفتالین رو از بین میبره و قاعدتا باید بوی نفتالین از بین بره. حالا این دستگاه رو میخوایم برای اولین بار امتحان کنیم، ببینیم آیا تأثیری داره توی بوی بدی که توی ماشین حس میکنیم یا نه. دستگاهم از آمازون گرفتم، قیمتش خیلی بالا نیست، فکر کنم 60-70 دلاره. البته مدل‌های مختلفش هست و خیلی کار کردن باشم ساده است. یه تایمر داره که بسته به سایز فضا شما میتونید تنظیم کنین که چند دقیقه میخواین اوزون توی فضا تولید بشه. حالا امتحان میکنیم ببینیم جواب میده یا نه. باید چک کنیم ببینیم تمام منافذ بسته باشه، همه شیشه ها بالا باشه. فرقی هم نمیکنه حالا کجا بذاریم. این درجهش رو روی 2 ساعت تنظیم میکنیم چون اولین باره و در ماشین رو میبندیم. حالا صبر میکنیم تا 2 ساعت بعد ببینیم جواب داده یا نه. خب 2 ساعت بعد شده. حالا چک میکنیم ببینیم این 2 ساعتی که اوزون جنریتور داشته تو ماشین کار میکرده تاثیر داشته یا نه. به نظر میاد که تا حد زیادی بو از بین رفته. نمیدونم تو دوربین مشخصه یا نه، یه حالت غباری هست که توی دفترچه راهنماش نوشته باید حداقل 7-8 دقیقه درای محیطی که اوزون جنریتور توش کار کرده رو باز بذارید تا هوا کامل عوض بشه، ولی من خیلی دیگه بوی نفتالین احساس نمی‌کنم. به نظر خوب جواب داده. اینجوری که توی دفترچش نوشته بود دقیقاً عمل کرده. هوا تاریک شده، واسه همین ادامه کار دیتیل داخل ماشین رو میذاریم برای فردا. خب فردا شده و امروز نوبت تمیز کردن ماشینه. یه دیتیل کامل هم توی ماشین انجام میدیم و هم بیرونش. با یه در واقع شستشوی اولیه بیرون ماشین شروع میکنیم، فقط برای اینکه این لایه گرد و خاک روی ماشین برداشته بشه. بعد میریم داخل ماشین رو تمیز میکنیم، بعد برمیگردیم بیرون ماشین رو با صابون مخصوص ماشین میشوریم، چرخ‌ها رو تمیز میکنیم و الی آخر. برای اینکه تمیز کردن موکت کف راحت تر بشه، صندلی‌ها رو در میاریم. اینجوری هم تمیز کردن خود صندلی‌ها راحت تر میشه، هم تمیز کردن کف. برای باز کردن صندلی‌ها 4 تا پیچ T50 داره
که باید اینا رو در بیاریم. بعد صندلی رو باید از کمربندم یه اتصال دوباره T50 داره که اونم باید جدا کنیم و بعد صندلی رو در بیاریم. خب یه سیم اتصال برق برای کمربند و گرمکن صندلی این پایین داره که قبل از اینکه این سیم رو باز کنیم باید باتری رو جدا کنیم، باتری رو قطع کنیم که وقت اروری برای وصل نبودن ایربگ و اینا بهمون ندن.
خب یکی دو تا از قطعات مربوط به تریم داشبورد اگه یادتون باشه تو ویدیو اول نشون دادیم که شکسته بود. الان که داریم داشبورد رو تمیز میکنیم اینا رو هم کار تعویضش رو انجام میدیم که دوباره مجبور نشیم برگردیم به اینجا. یکی این نگه دارنده لیوان بود، کاپ هولدر بود که سمت راستیش شکسته و بسته نمیشه. یکی همین استورج این وسط که این در واقع در کرکره‌ایش شکسته و خراب شده. برای این قطعمون برای اون استورج کرکره‌ای وسط کنسول هست که پارتشو خود بی ام و هنوز میزنه و میشه مستقیم از بی ام و گرفت. یکی در کرکره‌ایش در واقع باید اینجوری باشه. از این سایتی که خریدیم توش برامون پاستیل هم فرستادن. این هم این قطعه تعویضی قسمت کاپ هولدر هست که باید تعویض بشه. بریم اینا رو ماشین بذاریم و ادامه بدیم به تمیز کردن ماشین. خب هوام کم کم داره تاریک میشه. دیتیل داخل ماشین تموم شد. اون قطعاتی هم که می‌خواستیم عوض کنیم عوض کردیم، ولی هنوز صندلی عقب و صندلی سمت شاگرد مونده که باید چرمش رو تمیز کنیم. اینم انجام میدیم. بیرون ماشین رو میذاریم برای روز بعد.
خب همه صندلی‌ها رو دوباره برگردونیم تو ماشین، باتری رو هم دوباره وصل کردیم. کار دیتیل داخل ماشین تقریبا تمومه. فردا به بیرون ماشین میرسیم، داخل صندوق عقب و داخل موتور. خب کار دیتیل بیرون ماشینم تموم شد. منتها خبر بد این که به نظر میاد تا همین چند دقیقه دیگه احتمالاً بارون شروع میشه، ولی به هر حال بارون اونقدر کثیف نمیکنه. خیلی ریزه‌کاری‌ها جایی بود که مدت‌ها بود آتش‌خال رفته بود و توی این درزای ماشین گیر کرده بود، دور صندوق عقب، توی درا، توی درزای سپر و چراغا و اینا که خب باید تمیز میشد. آخرین مرحله تمیز کردن شیشه ها بود. شیشه ها رو هم تمیز کردیم. الان تنها چیزی که باقی میمونه تمیز کردن توی موتوره که احتمالاً یه ویدیو جدا برای اون انجام میدم، ولی دیگه کار دیتیل داخل و بیرون ماشین تموم شده.
مرسی از اینکه این ویدیو رو نگاه کردین. امیدوارم خوشتون اومده باشه. اگه نظری، پیشنهادی، چیزی دارید حتما برام بنویسید. همونطور که تو ویدیو قبل گفتم، مرحله بعدی درست کردن گلگیر و در سمت شاگرده که تو ویدیو بعدی روش کار میکنیم. احتمالاً یه ویدیوی دیگه هم دوباره کارهای مکانیکی خواهیم داشت، عوض کردن روغن هیدرولیک، عوض کردن روغن ترمز، احتمالاً عوض کردن لنت‌ها و روتورهای هر 4 تا چرخ و حالا بعد از اون ببینیم کار به کجا میرسه. مرسی، فعلا.